برای اینکه در بازار بورس آمریکا ترید کنیم، سهام بخریم، به یک بروکر احتیاج داریم و این بروکر پلیس بین ما و خرید سهام. دائم این سوال مطرحه که کدوم بروکر خوبه برای ترید کردن در آمریکا، برای اینوست کردن و برای خرید سهام در بورس آمریکا. قبلا خب بروکرها تعدادشون کم بود و خیلی هم سنتی عمل میکردن و شما برای خرید و فروشش مبالغ مثل هر بار خرید و فروش $5 $10 و مبالغ مختلفی رو باید پرداخت میکردید. با پیشرفت و اومدن سیستم اینترنت و غیره کم کم بروکرها هم دیگه دیجیتال شدند و الان خیلی از بروکرها اومدن رایگان این پلتفرم ها رو برای خرید و فروش اختصاص دادن. اولین بار بروکر رابین هود بود که این کار رو انجام داد و بعد از اون بقیه بروکرها هم دیگه این هزینه رو که دریافت میکردن برای خرید و فروشی که شما میخواستید انجام بدید اونها رو صفر کردن یا تقریبا صفر در حد چند صدم سنت و غیره. در واقع میشه گفت الان وقتی که میخواید یه حساب باز کنید در بروکر، رایگان بودنش دیگه چندان مهم نیست. قبلا شاید بود، الان دیگه تقریبا همشون هزینه‌هاشون ناچیزه و رایگان هستند. خرید و فروششون در مواردی هزینه میگیرن در مورد آپشن ها که اون دیگه داستان دیگری داره. من میخوام این سوال رو جواب بدم که به عنوان کسی که میخواهید در این بورس سهام بخرید سراغ کدوم بروکر برید. واقعیت اینه که هیچ بروکری خوب یا بد نیست، بلکه بسته به نیاز فردی داره که در این بازار میخواد فعالیت کنه. شما باید اول سبک معاملاتی خودتون رو تعیین کنید. آیا شما میخواید دی ترید بکنید، میخواید سویم ترید بکنید، میخواید لانگ ترم برای طولانی مدت خرید کنید و یا حتی میخواید یه حساب بازنشستگی داشته باشید که وقتی به بازنشستگی رسیدید سهامتون رو بفروشید و از سود اون استفاده کنید. همه اینا تعیین میکنه که کدوم بروکر برای شما مناسبه. من بروکرهای زیادی رو شخصا درشون حساب باز کردم، استفاده کردم، بعضیا رو بستم و بعضیا رو همچنان دارم. روی گوشی تلفنم من الان 4 تا بروکر 5 تا بروکر رو بهتون نشون میدم. رابین هود، ویبول، مومو، فیدلیتی، کوین بیس. اینا بروکرهایی که در اونها من سالها ترید کردم. بعضیا رو دیگه خیلی استفاده نمی کنم، بعضی رو بیشتر استفاده میکنم و اهداف مختلفی داره. بعضی برای یک کاری مناسبه، بعضی برای کار دیگه. یه توصیه هم در همین اول بکنم، 95% کسانی که در این سبک تریدی که گفتیم وارد دی ترید میشن پولشون رو از دست میدن و رقم بسیار بالاییه. این شاید دوست ندارم من خیلی توصیه های اینجوری بکنم، اما اگر تازه وارد این بازار شدید به هیچ عنوان به دی ترید فکر نکنید. 95% عدد زیادیه. شاید خیلی ها همون اول فکر میکنن که آدم های باهوشی هستن و جزو اون 5%، اما این هم نیست. اون 5% معمولا به امکانات، اطلاعات و حتی ربات ها و چیزهای مختلفی دسترسی دارن و تجربه زیادی دارن که میتونن در دی ترید موفق باشن. همینقدر تصور کنید که اگر به شما بگن اگر از این خیابون رد بشید احتمال 95% ماشین شما رو زیر خواهد گرفت، احتمالا شما دیگه این مسیر رو نرید. در مورد دی ترید هم من خواستم این مثال رو بزنم که همیشه تو ذهنتون باشه. برای دی ترید بگذارید از این ویدیوهایی که یوتیوبرها و غیره میذارن که نمیدونم با $200 تو دی ترید میره، با $2000 میاد بیرون. خیلی از اونها میتونه اتفاقی باشه، میتونه یکی از 100 تریدی باشه که انجام داده و فقط اون رو داره به شما نشون میده. سویم ترید رو هم یه توضیح بدم که همون خرید استاکه، بعد یه مدتی نگه می‌دارید، به قیمت مناسب که رسید و فکر کردید که سودش براتون کافیه اونجا میفروشید. میتونه این 2 هفته، 3 هفته، 1 ماه، 3 ماه و غیره باشه. به این میگن سویم ترید. لانگ ترم هم که برای سالها، اگر می‌خرید 5 سال، 6 سال، 7 سال. بازنشستگی هم برای کسانی که برای بازنشستگیشون فکر میکنن و کم کم خرید میکنن تا وقتی که به بازنشستگی میرسن مبلغی در حسابشون باشه، استاکایی داشته باشن که بهشون سود میده و با فروشش هم بتونن این گذران زندگی رو در دوران بازنشستگی داشته باشن.
توضیح هم کوتاه در مورد اکانت های معمولی و اکانت های بازنشستگی بگم. اکانت های معمولی شما میتونید نامحدود هر چقدر که پول دارید وارد کنید، ترید کنید و هر زمان هم که لازم داشتید بفروشید، استاکاتون و پولتون رو بیارید پایین و کاملا اختیارش دست شماست. اما در حساب های بازنشستگی اولا شما محدودیت دارید، یعنی سالانه یه مبلغی رو میتونید در این حساب ها وارد کنید. برای 2026 فکر کنم حدود $8,000. حالا شرط سنی اگه بالای 50 سال باشه میتونه مثلا $8,600 هم وارد حساب‌های بازنشستگی بکنه. این هست، این محدودیت مقدار پولی که وارد میکنید هست. محدودیت دومش اینه که شما نمیتونید حالا که این پول رو وارد کردید و سهام خریدید از حسابتون بیارید بیرون، چون این حساب ها بزرگترین مزیتش اینه که تکس بهش تعلق نمیگیره، به شرطی که شما وقتی که 59.5-60 رو رد کردید اگر بفروشید و پولتون رو بیارید بیرون هیچ تکسی بهش تعلق نمیگیره و بزرگترین مزیتش اینه. وقتی تکس میگیم مبالغ خیلی بزرگی میشه در طول زمانهای طولانی تر. اما اگر زودتر از اون تایم بخواید بیاد بیرون هم باید مالیاتش رو بدید و هم یه جریمه هم باید پرداخت کنید. این هم در مورد تفاوت این دو نوع حساب. در واقع حساب‌های معمولی آزادی عمل بیشتری دارند، ولی خب برای سودی که دریافت میکنید سالانه همون سر سال هم برای اون سود باید مالیاتش رو سر سال پرداخت کنید. با دونستن این اطلاعات بریم سراغ بروکرها، ببینیم که بروکرها کدومش بروکر مناسبی هستند برای تریدی که ما در نظر داریم. بروکری که خیلی ترید رو بین آمریکایی‌ها و کسانی که در آمریکا هستند رواج داد رابین هود. رابین هود اومد یه فرمت خیلی ساده‌ای رو در گوشی موبایل طراحی کرد و مردم خیلی راحت تونستن بفهمند که خرید و فروش به چه صورتیه. خیلی ساده است. الان هم که با هم صحبت می‌کنیم این اپ یکی از ساده ترین اپ ها و وبسایت هایی است که میشه باهاش خرید و فروش کرد و محاسنش همینه، ساده بودنشه، 24 ساعته بودنشه. میدونیم که خب بورس در ساعت اداری 9:30 به وقت نیویورک باز میشه و ساعت 4 بسته میشه و در این مدت فقط تعدادی از بروکرها فعالن. یه افتر مارکت، یه بیفور داریم که قبل از مارکته، یه چند ساعتی قبل و بعدش هم یه عده از بروکرها فعالن. اپ رابین هود 24 ساعته فعال. این هم یکی از مزایاشه. مزایت بعدیش اینه که سهم فرکشنال میتونید بگیرید. یعنی چی؟ یعنی مثلا اگر یه استاک $200 شما میتونید بگید که من به اندازه $10 هر این استاک میخوام. تعدادی از بروکرها این امکان رو ندارن و شما باید حتما یک عدد رو بخرید که میشه $200. پروموشن داره. پروموشنش اینه که هر کس برای اولین بار حساب باز کنه بین $5 تا $200 ممکنه که برنده یک استاک رایگان بشه. این رو خب من با شما خیلی راحت بگم که معمولا $5 به ندرت پیش میاد کسی مبلغ بالاتر از $5 پروموشن بتونه از رابین هود بگیره. یه حساب بازنشستگی هم اگر خواستید باز کنید در اینجا، باز رابین هود این حساب ها رو داره. اینا مزایاشه. اما معایبش 4 تاش خیلی ساده است، هیچ اطلاعاتی به شما نمیده، یعنی اطلاعاتی که لازمه برای این که بفهمید استاک میره بالا میره پایین، 4 تا به چه شکله و خیلی خیلی از اینا رو حذف کرده. یه دونه آورده یه آپشن گولد گذاشته که برای اینکه اون 4 تا رو ببینید باید ماهیانه پول بدید و به این ترتیب این رو پولیش کرده. و یه تجربه هم از خود رابین هود بگم که من خودم شخصا در این حساب دارم. الانم بهتون در گوشی نشون دادم که حسابم الان فکر کنم $10 اینا بیشتر توش نیست. قبلا خیلی ازش استفاده می‌کردم ولی به خاطر یه تجربه‌ای که در دوران اوج چند تا استاک میم استاک بود یه کاری کرد که من دیگه اعتمادم رو بهش از دست دادم و اون این بود که استاک AMC بود یا گیم بود، به خاطر ندارم دقیقاً، به خاطر اتفاقاتی که افتاده بود به یک بار بالا رفت و این اپ با وجود اینکه شما اون استاک رو داشتید قفل کرد و اجازه نمیداد که شما بفروشید بخرید و خیلی محدودیت‌های ایجاد کرد که سر و صدای زیادی ایجاد کرد، شکایت‌های زیادی علیه شد.
با این حال کسانی که ضرر کردن دیگه گذشت. از این روی سابقه خیلی بدی در مورد اون اپ داره، در مورد اون مقطع داره، اما در کل یه اپ ساده‌ایه، خیلی‌ها دارن ازش استفاده میکنند. از اون مورد که بگذاریم متداوله و خیلی‌ها که اولین بار میخوان وارد بورس بشن از این اپ استفاده میکنن. بریم سراغ اپ و وبسایت دوم، ویبول. ویبول در واقع میشه گفت خیلی نزدیک به همون رابین هوده، با همون سیستم، با این تفاوت که چارت‌های بهتری داره، چارت‌های دقیق‌تری داره، اطلاعات بیشتری رو به شما میده. همه اون موارد رو که در مورد رابین هود گفتیم 24 ساعته بودن، بعد فراکشنال شیر یعنی یه بخشی از سهام رو خریدن، پروموشن های رایگان هر از گاهی میذاره که میتونید استاک رایگان بگیرید که اینا متغیر، گاهن هست گاهن نیست. پیپر تریدینگ داره. یعنی چی؟ یعنی شما ترید کاغذی میتونید بدون اینکه پولتون رو در خطر بندازید در بازار واقعی ترید کنید و ببینید که چقدر وارد هستید و تمرین کنید. این رو داره. ابزار تحلیلی بیشتری داره، دیتاهای بیشتری داره. ایراداش هم بگیم که پیچیدگی داره، یعنی چارتاش اینا برای کسی که اولین بار وارد میشه پیچیده است تا اینکه متوجه بشید چی به چیه، یکم زمان میبره. داده های لول 2 بهش میگن که به شما سفارش خرید و فروش رو نشون بده. اینم پولی کرده، یعنی اینم اگه بخواید داده های بیشتری رو ببینید باید پول پرداخت کنید و در واقع همین تفاوتاش با رابین هود به این صورته که چارتاش بهتره و اطلاعات بیشتری به شما میده و پیپر تریدینگ هم داره. Initiate buy order on TSLA. Projected 1.5% gain. Executing order. بریم سراغ سومین بروکر که اون هم من تجربه استفاده شو دارم، مومو، که نسبت به این دوتا جدیدتره و برای اینکه جدیدتره اقدام کرده به پروموشن های خیلی بهتر و وسوسه کننده. مثلا الان پروموشن که الان داره 8.1% سود برای پول اینوست نشده، یعنی پولی که اونجا دارید هنوز سهام نخریدید یا بخشی خریدید بخشی مونده، برای این پول نقدتون به شما سود میده برای 2 ماه، بعد از 2 ماه اون رو به 3.14 کاهش میده. مثلا رابین هود و ویبول اینقدر درصد ندارن و در این درصد سودی که این میده واقعا بی‌نظیره، در بروکرهای دیگه نمیشه دید. و دومین پروموشن بزرگش هم اینه که استاک انویدیا رو با شرایطی به صورت رایگان به شما به خاطر ثبت نام و ورودتون به شما میده. میگم رقابت هست بین این بروکرها که کدوم یک مشتریان بیشتری رو جلب کنه و بتونه در واقع نظر مشتریان رو جذب کنه. بریم مزایاش رو هم بهتون بگم که کاملا حرفه‌ایه، چارتاش فوق‌العاده است، اطلاعات خیلی زیادی رو به شما میده، اطلاعاتی که 2 تا اپ قبلی پولی کرده بود این رایگان به شما میده. مثلا اطلاعات لول 2 که در ویبول باید هزینه پرداخت کنید، در مومو رایگان در اختیار شماست. بعد هوش مصنوعی داره که میتونید باش مشورت کنید. پورتفولیوی تریدرهای حرفه‌ای و سیاسی رو بهتون نشون میده، مثلا کسانی که در امر سیاست و ترامپ و نانسی پلوسی و غیره، پورتفولیوشون رو بهتون نشون میده که یه ذهنیتی داشته باشید. این هم 24 ساعته است. این هم میتونید فراکشنال شیر بخرید، بخشی از شیر رو بخرید، سهام رو بخرید و در واقع همه مزایایی که در رابین هود و ویبول گفتیم در بخش مزایای این هست به اضافه مزایای بیشتر. اما یه عیب داره. عیبش اینه که انقدر حجم اطلاعات زیاده، چون دیگه میگم این هم اطلاعات که گفتیم برای کسی که برای اولین بار میخواد از این اپ و وبسایت استفاده کنه کمی سخته و یکم باید بیشتر روی اپ کار کنه، یاد بگیره بخش‌های مختلفش رو و راحت تر استفاده کنه. یعنی این هم اطلاعات بیشتر نیاز به توانایی بیشتری هم داره که میگم کار سختی هم نیست، البته کافیه که چند باری این اپ رو مرور کنید و میگم این ویدیوی معرفیش هم هست، آخرین ویدیو میذارم اگر دوست داشتید ببینید. کامل خرید و فروش و استفاده از این امکاناتی که بهتون گفتم رو در اون توضیح دادم. یه ایراد دیگه هم داره، این حساب بازنشستگی نمیشه توش باز کرد. رابین هود و ویبول شما میتونید حساب بازنشستگی باز کنید، در این نه، فقط حساب معمولی میتونید افتتاح کنید و ازش استفاده کنید.
بریم سراغ چهارمین بروکر، فیدلیتی. فیدلیتی یه مؤسسه مالیه که خیلی استخوندار، خیلی قدیمیه و به خاطر قدمتش اعتبار زیادی داره و یه ذره اولد فشنه، یعنی همچنان به سیستم نسبت به این بروکرهایی که اخیراً معرفی کردیم در اون حد نیست. مزایایی که داره معتبر و ریشه داره. برای بازنشستگی عالیه. 13 تا برنامه مختلف داره برای بازنشستگی. شما میتونید اونجا حساب باز کنید و سهام خرید کنید و برای پولی که اونجا هم نقد دارید و اینوست نکردید این هم سود خوبی میده نسبت به اپ‌های دیگه، البته کمتر از اپ مومو. این رتبه دوم رو داره در سود دادن، ولی خب میگم خیلی اعتبارش بالاست. اما ایراداتی هم داره، اینکه خب مدرن نیست، هم اپ گوشیش هم وبسایتش خیلی اولد فشنه دیگه. میگم اصلا امکانات زیادی رو به شما نمیده و یه ذره خرید و فروش باید یه ذره بیشتر کلیک کنی، پیدا کنی، عدد بذاری و این داستان ها رو داره. و یه عیب دیگه هم که به نظر من عیب بزرگی هم هست اینه که شما فقط در طول ساعات باز بودن بورس میتونید معامله کنید دیگه. پری مارکت و افتر مارکت درش ندارید و 24 ساعت هم نیست و این هم هست. و میگم حساب معمولی هم میتونید باز کنید، حساب بازنشستگی هم میتونید باز کنید. بروکرهای دیگه هم هست، میگم اکثر بانک ها خودشون بروکر دارن. چارشواب داره که من قبلا استفاده کردم، اون هم در رده همین فیدلیتی قرار میگیره، ولی فیدلیتی به نظر من بهتره. بریم سراغ این که این بروکرها حالا برای کدوم نوع افراد بهترن. من میگم بروکر خوب و بد نداریم، بسته به نیاز شما میتونه خوب باشه یا بد باشه. نظر شخصی خودم، چون از همه اینا دارم استفاده میکنم و اخیراً فقط روی 2 تا از اینها متمرکز شدم. برای بلند مدت و بازنشستگی از فیدلیتی استفاده میکنم، برای ترید، دی ترید، سویم ترید و ترید های چند ساله کوتاه مدت نه به اندازه بازنشستگی از مومو. دلایلش هم خب میگم این مزایا و معایب رو بهتون گفتم. فیدلیتی برای بازنشستگی عالیه، چرا که چون یه مؤسسه شناخته شده است، معتبره و بزرگترین مزیتش اینه که دفاتر فیزیکی داره. شما در هر جای آمریکا میتونید به دفاتر و به بانک های فیدلیتی مراجعه کنید و کارهای بروکریتون رو انجام بدید. اگر مشکلی داشتید به مشکلتون جواب میدن و این حسن بزرگیه. در مورد اپ‌های دیگه شما دسترسی به محیط فیزیکی ندارید، برانچ داره، به هر حال میتونید برید به اونجا. از نظر خدمات مشتری هم میگم فیدلیتی رو شما بذارید در رتبه اول، به خاطر اینکه ایمیل، تلفن و حضوری میتونید بهش در تماس باشید. رتبه دوم رو میدم به مومو، چون این رو هم باز تجربه کردم. میتونید آنلاین باشون چت کنید، با حسابی که دارید اونجا مشکلی داشتید بگید، سوالی داشتید بپرسید، و یا اینکه تلفنی هم میتونید زنگ بزنید و 24 ساعته باهاشون صحبت کنید در مورد مشکلی اگر در اکانتتون بود یا سوالی داشتید. پشتیبانی 24 ساعته تلفنی و چتی دارن. اما در مورد ویبول خیلی پشتیبانیشون چندان تعریفی نداره. در مورد رابین هود هم خیلی ضعیفه و این رو هم در نظر بگیرید که داشتن پشتیبانی در مورد این خیلی خوبه، چون به هر حال اگر سوالی داشتید، مشکلی داشتید، بلافاصله میتونید دسترسی داشته باشید. این هم در مورد خدمات پشتیبانی اینها. در مورد رمز ارزها هم این بروکرها فعالند، اما توصیه شخصی من، شما از طریق رابین هود میتونید رمز ارزهایی که لازم دارید رو بخرید. کیف پول داره و خیلی نسبت به این بروکرهای دیگه یک قدم جلوتره. ویبول هم داره، اصلا توصیه نمی کنم. مومو هم داره، باز توصیه نمی کنم. فیدلیتی برای لانگ ترم اگر خواستید روی رمز ارزها مخصوصا بیت کوین و اتریوم سرمایه‌گذاری کنید، فیدلیتی خودش یه ETF داره برای اینا که خیلی مناسبه، کم هزینه است و میتونید همونجا بخرید و برای لانگ ترم داشته باشید، که در مورد اون هم در یک ویدیو من توضیح دادم. اگر خواستید میتونید ویدیو رو ببینید. در مورد طلا، نقره و رمز ارزها توضیح دادم که ETF هاش کدوم هستن. این هم برای این خوبه. اگر واقعا میخواید در زمینه رمز ارز و بیت کوین فعال باشید، به نظر من
تخصصی ترینش کوین بیسه که بهترینه برای این در واقع ترید رمز ارزها، که اون هم خب مزایای خودش رو داره، معایب هم داره که دیگه وارد اون نمیشم چون بیشتر در مورد سهام صحبت کردیم. اما فقط این توصیه دوستانه که اگر میخواید در زمینه رمز ارز فعالیت کنید، بهتر که از کوین بیس استفاده کنید که کاملا پشتیبانی خوب داره، حرفه‌ای و تخصصی روی رمز ارزها فعاله. و اما سوال پرتکرار در مورد کسانی که در کانادا هم هستند، اگر این برنامه رو میبینند، کانادا هم مومو اپ کانادا رو هم داره، میتونید در همون ورژن کانادایی اون فعال باشید. در مورد تک تک این بروکرها من لینک ثبت نامش رو میذارم. اگر پروموشنی داره، لینک ثبت نامی که شما رو به پروموشن منتقل کنه و اگر از اون لینک استفاده کنید بتونید پروموشن رو دریافت کنید، اون رو براتون میذارم و با تغییرش هم آپدیت میکنم که بتونید این حداقل پروموشن های رایگان رو هم بگیرید. یه مورد هم که خیلی سوال در مورد ایرانیان، اگر سیتیزن آمریکا هستید که خب در تمام این اپ ها میتونید راحت و بروکر را ثبت نام کنید و ترید انجام بدید. اگر سیتیزن نیستید، گرین کارت دارید یا دانشجویی هستید و به هر حال یه اقامت قانونی دارید، روی کاغذ شما میتونید در همه اینا ثبت نام کنید. اما تجربیات ایرانیان که ثبت نام کردن رو براتون میگم. احتمال پذیرش وقتی که فرم رو پر میکنید، اپ رو پر میکنید در رابین هود، به محض اینکه میفهمه ایرانی هستید معمولا رد میکنه و اینکه دوباره مدارک ارائه بدهید خیلی طول میکشه. ویبل خیلی ساده تره، خیلی سهل گیرتره و معمولا راحت تر میشه ثبت نام کرد. اینه که ایرانیان خیلی راحت تر میتونن، ایرانیان مقیم آمریکا که میتونن راحت تر ثبت نام رو در ویبل انجام بدن. مومو هم گیر داره، چون وقتی که ثبت نام میکنی در همون موقع ثبت نام در بخشی که کشور هست، کشور ایران نیست که بگی اهل کدوم کشور هستی، به خاطر تحریم ها حذفش کردن. یه راه داره، یه ترفند داره، اونم بهتون میگم. فیدلیتی در واقع خیلی فرندلی تره و کاملا بین اینها با ایرانیان مهربان تره و خیلی راحت حساب باز میکنه. اما موقع حساب باز کردن ممکنه بر شما بزنه که شما لازمه که یه مدرکی آپلود کنید، مثل ویزاتون یا حالا گرین کارتتون یا اقامتتون که حالا هرچی هست، یا براشون اسکن کنید بفرستید، و یا راحت ترین راه هم اینه که فیزیکی مراجعه کنید به یکی از برانچ ها، مدارکتون رو که بدید براتون حساب باز میکنند و مشکلی پیش نمیاد. بین اینا فیدلیتی به راحتی میتونید حساب باز کنید اگر سیتیزن آمریکا نیستید ولی اقامت آمریکا رو دارید. رده دوم میتونید ویبر رو باز کنید. اما اگر دوست دارید مثلا مومو رو باز کنید، راه میانبر رو بهتون بگم. وقتی که در یک بروکری مثل ویبل شما حساب باز میکنید، اطلاعات شما در بورس آمریکا ثبت میشه و اگر چند روز بعد در مومو اقدام به ثبت نام بکنید، خودتون متوجه میشید وقتی میخواید فرم پر کنید تمام مشخصات شما، حتی سوشال سکیوریتی نامبر و همه اینا به طور خودکار در فرم پر میشه و اصلا دیگه به اون کشور اینا نمیرسه و خیلی راحت تر میتونید این حساب رو باز کنید. سپاس که همراهی کردید.